سلام و درود، امیدوارم که حال دل یکایی که شما عزیزان خوب باشه، ایام بکام باشه، روزهای خوبی داشته باشید. آقا توی این جلسه قراره برای موشن گرافیکمون صدا بذاریم و صدا گذاری رو بهتون یاد بدیم و این موشن گرافیک ابتدایی و ساده ای رو که ساختیم صدا گذاری کنیم. بچه‌ها توی جلسات بعدی قراره خیلی کارهای حرفه‌ای تری انجام بدیم. این شروعش بود. این شروع بحث‌های عملی برای ساخت موشن گرافیک بود و احتمالاً دوره مبتدی موشن گرافیک با افتر افکت رو به پایان برسونیم و بعدش بریم دوره جدید که تحت عنوان دوره حرفه‌ای آموزش افتر افکت هستش رو با هم استارت بزنیم. پس اگر مایل هستید که اون پلی لیست هم شروع کنیم و افتر افکت رو به صورت خیلی حرفه‌ای آموزش بدیم، همین الان ویدیو رو لایک کن و کانال من رو سابسکرایب کن که ویدیوهای بعدی به زودی قرار شروع بشه. خب برای شروعش باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ برای شروع صدا گذاری قبل از هر چیزی این لایه‌های شلوغ و کامپ‌های شلوغ رو می‌بندیم. کامپ اصلی ما این کامپ 2. چیکار میکنم؟ میام به ترتیب میبندم. هیچ نیازی دیگه به اینا نداشتم. اینجا فقط شلوغ کاری میشد اگه بخوام اونجا صدا گذاری کنم. پس یه کامپ خلوت که کامپ اصلیه میارم و شروع میکنم ببینم چه چیزی نیاز دارم. اول میخوام جلو بره و این فول رو میذارم روی 1/8. 1/8 که میذارم مزیتش اینه که ریل تایم تر برای من اجرا میشه توی نرم افزار افتر افکت پروژه من. و الان فکر کنم راحت میبینید این خط سبز که میره جلو یعنی این که این اجرا شده. درسته کیفیت میاد پایین ولی توی رندر نهایی ما هیچ تأثیری نداره و رندر با همون کیفیتی که شما توی قسمت کامپوزیشن ستینگتون از قبل براش تعیین کردین با همون کیفیت خروجی میگیره. مثلا دادم 1280 در 720 به همین سادگی برای من خروجی میگیره با همین کیفیت و اینجا فقط چیزی که همین لحظه دارم مشاهده میکنم. خب اولین چیزی که میخوام صداشو بزنم صدای تراکتوره. تراکتور من صداشو از قبل اینجا آماده کردم، صدای همه چیز رو بچا که وقتتون رو نگیرم. من صدای تراکتور رو میارم میکشم داخل نرم افزار. اگه براتون سوال پیش اومده که از کجا این صدا رو من گیر آوردم، سایت های مختلفی وجود داره ولی من خودم از آپبیت استفاده میکنم. آپبیت شما میتونید اشتراک بخرید و سایت های مختلف واسطه هستن که میتونن اشتراک رو براتون تهیه کنن و شما اشتراک رو داشته باشید. اگرم نه و دوست دارید راههای مختلفی بهتون بگم برای اینی که ساند افکت ها رو از کجا دانلود کنید، میتونید به من پیام بدید و همین یا توی کامنت ها برای من بنویسید که از کجا دانلود کنید و من میتونم راهنماییتون کنم توی یه ویدیوی کامل. خب برسیم به اصل ماجرا. تراکتور ما میخوایم پلی کنیم ببینیم صداش میاد یا نه. این صدا بده. یعنی چی؟ صدای تراکتور صدای اولش صدای استارته. پس تا اینجاها میبریمش. صدای استارت نباید بیاد دوباره پلی کنم. صدای تراکتور میاد. ولی یه مشکلی دیگه داره. من از اول که پلی میکنم اون اول صدای تراکتور میاد. چیکار کنم که صدای تراکتور از اول نیاد؟ باید بیام آدیو لولش رو تنظیم کنم. قسمت اتریبیوتاژ رو باز میکنیم اینجا، قسمت آدیو رو باز میکنیم و از همینجا یک آدیو لول میسازیم. میگم آقا اینجا که بود که تراکتور من اومده توی صحنه، خب 0 بشه. 0 یعنی حالت نرمالش، نه زیاده نه کم، همون نرمالی که خود صدای هست. میام عقب‌تر اینجا میگم خب از اینجا چی؟ میگم از اینجا از -50 شروع شه، تقریبا صدایی نیاد و اونجا میرسه تازه از -50 شروع کنه بشماره. این عدد داره میره رو به 0 برسه به 0. حالا ببین صدا چجوری میشه. آروم آروم میرسه به حالت نرمالش. حالا تراکتور من از کجا از صحنه خارج میشه؟ اینجا ثانیه 10 از صحنه خارج شده. من توی ثانیه اینجا این حدودا صدا رو یک کی فریم براش میسازم. اینجا دیگه کلیک کنید در کی فریم بعدی اگه میخواید تغییری نکنه. اگه بخواید تغییر کنید که فقط این عدد تغییر کنید خودش کی فریم میسازه. و اینجاها دیگه میگم آقا یکم بذار بیام این برتر و اینجاها میگم آقا اصلا دیگه صدا بره رو -30، صفرش نمیکنم، بره رو -30، انگار که داره دور میشه. به همین سادگی. خب تراکتور ما صدا شبیه سازی شد. میریم قسمت بعدی، افکت بعدی رو بذاریم. توی افکت بعدی ترجیح من اینه موقعی که اینها نگاه کنید به این ترتیب 1 2 و 3، این سه تا 1 2 3 میاد بالا، یک افکت ووش صداش بیاد. ووش کدومه؟ این افکت. گوش بدید. این صدا رو بهش میگم ووش و اینم میگم ووش دوباره. اون تا حالا یکم برایش طولانی تره، یکیش کوتاه تره. من ترجیح میدم از این کوتاه تره اصلا استفاده کنم. اینجا میام میندازمش داخل صحنه
و این رو میبندم اول تراکتور، پروندهش بسته میارم پایین، یکی هم میارم پایین. چرا میارم پایین؟ که به ترتیب مرتب تر باشه، کامپ اصلی من بالا باشه که کار من مرتب تر باشه. دلیل علمی خاص و عجیب غریبی نداره. نگاه کنید بچه‌ها، ببینید کجا اولین ورودشه. نگاه کنید اینجا اولین وروده تقریبا. بذارید زوده. نگاه. خب یه کنترل دی که بزنم دوپلیکیت میگیره. این یکی بعدی کی وارد میشه؟ بذارید اینجاست. یکم باید بیاد عقب‌تر. پلی کنم. بعدی هم کنترل دی، یه مقدار اینجا تر. این زود اومد یکم دیرتر. الان یکی دیگه بزنم بعد درست بشه. دقیقاً صدا داره میخونه. عذرخواهی میکنم. حالا صدای بعدی که میخوام بذارم صدای موقعیه که این، نگاه کنید این گلا بچه‌ها، نگاه کنید این، ببینم کدوماش بهتره. اینو میخوام اصلا انجام بدم. این یه صدا داشته باشن وقتی که میام بالا. پس چه کار میکنم برای صدای اونا؟ این صدا به نظر من خوبه، اینم هست. من این رو انتخاب میکنم، میارم داخل صحنه، میارمش اینجا، میارمش پایین، میگم آقا یکم زوم کن که اصلا بتونم اونو جابجا کنم. خب میام اینجاها، اولی اینجا لود میشه، نگاه کنید. دومی هم اینجاها لود میشه. الان نگاه کنید این دومی یکم ببینیم خیلی مرتب صدا. شما صدای اضافه هم میتونید، مثلا صدای این آسیا رو برید دانلود کنید برای خودتون، صدای باد رو میتونید دانلود کنید و هر چیزی رو میتونید استفاده کنید. این ساند افکت ها همش موجوده توی سایت آپبیت و هر سایت دیگه‌ای که شما صلاح بدید. توی سایت ایرانی هم به وفور میتونید همچین چیزایی رو پیدا کنید، فقط کافیه اشتراک بخرید دیگه. خب من اینو الان صدا گذاریش رو انجام دادم. یه صدای دیگه هم من دوست دارم روش موشن گرافیکام همیشه باشه، صدای بک‌گراند. خب اینو میارم، حالا میذارمش یا بالا یا پایین، هر جایی که دوست داشتم. من میذارمش این پایین، پلی میکنم. بک‌گراند اسمش با خودش صدا باید بک‌گراند باشه. پس چیکار میکنم؟ میام میبرمش یکم بالاتر که من اینجا گزینه‌های ضبطم اینجاست بچه‌ها، نمیذاره کار کنم باش. باز میکنم آدیو لول رو باز میکنم و اینجا دیگه نمیخواد کی فریم بهش بدم، فقط میام میذارمش رو -10 که صدا بیاد پایینتر. حالا پلی میکنم. که صدا گذاریش هم تا موشن گرافیک زیاد پیشرفته نیست این موشن گرافیک و یه چیز پایه‌ای آماتوره و جا داره خیلی پیشرفته تر بشه که توی جلسات بعد ما میریم وارد اون دنیای حرفه‌ای تر با هم دیگه میشیم و اصلا غمتون نباشه یه کاری میکنیم که شما موشن گرافیک هایی بسازید در سطح جهانی و لول جهانی. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.